تو اصلا نگران نباش. من چند تا دوست املاکی سراغ دارم، بهشون میگم تا 10-15 روز دیگه خونتو بفروشن. آره برادر، اگه اینجوری بشه که دیگه خیلی عالی میشه، برای اینکه من نمیتونم بیشتر از این اینجا بمونم. ای بابا خیالت راحت، وقتی گفتم میشه یعنی میشه. اگه مشکل دیگه ای جز این داری خب بگو. نه مشکل دیگه ای ندارم، فقط دارم فکر میکنم فهیمه و دختراش کجا باید برن. یه فرصتی هم باید به اون بدم که خونه پیدا کنه. تو نمیخواد نگران باشی، من هستم دیگه. براشون یه خونه خوب اجاره میکنم برن اونجا زندگی کنن. از این بهتر دیگه نمیشه. تو نگران اجاره خونه‌شم نباش، من خودم مرتب براشون پول میفرستم. اصلا نیازی نیست. اون که فقط فامیل تو نیست، ما هم یه نسبت فامیلی نزدیک باهاشون داریم. تا حالا هر وقت به پول نیاز داشته من کمکش کردم، انشالله بازم میکنم. بعدشم اون اصلا نیاز به پول نداره، ولی خیلی هستن که کمکش میکنن. ببینم منظورت از این حرف چیه؟ مگه دیگه کی بهش کمک میکنه؟ تو تازه اومدی اینجا، بهتره درگیر اینجور مسائل نشی. داداش نجیب یه چیزی بگو دیگه. آخه چی بهت بگم دیگه، ما باهاش فامیلیم. دایی عیازم تمام این مدت این خونه رو مفت در اختیارش گذاشته، خود منم که براش کم نذاشتم. ولی اصلا نمیفهمم، معلوم نیست چه نیازی داره. من که تا الانش نتونستم بفهمم. من که میگم وقت خیلی خوبی اومدی اینجا، واقعا خیلی شانس آوردی. خریدن اینجا اونقدرام راحت نیست. تو این موقعیت کی همچین خونه گیرش میاد؟ خیلی خب، من این حرفا رو ولش کن. بگو ببینم کار کاسبیت خوب میچرخه؟ چی؟ آره اوضاع خوبه. این دایی نجیب با خودش فکر کرده کیه ها؟ از قصد برای اینکه خودی نشون بده جلوی دایی سرمد بهم پول میده، بعدش میدونی چی میگه؟ میگه مگه دفعه اولی دارم پول میدم. بس دیگه بابا، مگه اصلا اون تا حالا بهمون هیچ وقت پولی داده؟ اگه واقعا دایی سرمد اونجا نبود همین پولو محکم میزدم به صورتش. چرا اینطوری میکنی؟ آخه برای چی داری گریه میکنی؟ گلناز گلناز، تو که تا همین چند لحظه پیش حالت خوب بود، الان چی شده بهم بگو. عمران تصمیم گرفته که با دختر رئیسش ازدواج کنه. دردانه. چی؟ آره. کی این حرفو زده؟ عمران خودش بهم گفت. اون بهم گفت که من دیگه آزادم، با هر کی دلم بخواد میتونم ازدواج کنم. چطور میتونه همچین حرفی بزنه؟ همینجوری گفتش دیگه. من از قبلم مطمئن بودم که اون با من ازدواج نمیکنه. ولی مامان خیلی مطمئن بود که اون حتما با هم ازدواج میکنه. مامان به خاطر همین موضوع الان ناراحته. همین دیروز متوجه این قضیه شده بود ولی اصلا بهمون نگفته. عمران کار خوبی نکرده، اصلا کار خوبی نکرده. اونا همیشه همین جورین، همیشه هم همین کارو با همون کردن. این ماییم که احمقیم که داریم بازم به این آدم اعتماد میکنیم. تو لطفاً خودتو اذیت نکن. نباید بهش التماس میکردم. اون داشت بهم میخندید، داشت مسخرم میکرد. تو نگران نباش، صبر کن، خودم با مامان حرف میزنم. مامان، شما میدونستی که داداش عمران قراره با یکی دیگه ازدواج کنه؟ شما از این موضوع خبر داشتی؟ اصلا هم اینطوری نیست. تا خودم شخصا با آبجیرانیا حرف نزنم، حرف هیچ کسی دیگه ای رو باور نمیکنم. مامان شورش رو دیگه در آوردی. با اینکه از همه چیز خبر داشتی ولی یه سره داری هم خودتو گول میزنی هم ماها رو.
مهمون تو خونه است. بعداً حرف میزنیم. بعدن چه حرفی میزنیم مامان؟ شما میدونی داداش امران پشت تلفن به گلناز چیا گفته؟ که قراره با یه نفر دیگه ازدواج کنم، برای همین تو دیگه آزادی. چیزی هم مونده که نگفته باشه؟ شما باید خیلی وقت پیش اینا رو به هم میگفتی. چی میگفتم؟ چطوری میگفتم؟ مامان اگه نمیخوای این چیزا رو به همون بگی خب نگو، اشکالی نداره، ولی لطفاً برو این حرفو خیلی واضح به خاله رانیا بگو. اگه یه وقت به قولش برای ازدواج گلناز و امران عمل نکنه براش خیلی بد میشه. اون به خاطر زندگی دخترش به ما دروغ گفت، حالا منم نمیذارم اون دختر یه روز تو زندگیش روی خوش ببینه. نمیذارم توی اون خونه بمونه. این حرفو حتما بهش بگی. دردانه خوب گوش کن چی میگم. تو به هیچ کس چیزی نمیگی، حتی به امجد. مامان من دیگه ساکت نمیشینم. شما که تموم زندگیتون ساکت بودین چی شد؟ مردم به جای بی‌آبرو کردنتون دیگه چی بهتون دادن؟ اونا هیچ وقت براتون خیر و خوشی نخواستن مامان. هر جا که تونستن ذلیلت کردن، حتی به دخترای خودت هم رحم نکردن. اون وقت شما هنوز داری به ما میگی ساکت باشی ما هیچی نگی؟ من که حس میکنم برای شما هیچ فرقی نداره. شما دیگه به این بی‌آبرو شدن و ذلیل شدن جلوی همه عادت کردی. دردانه مامان اگه شما هنوزم میتونی صبر کنی خب صبر کن، ولی هیچ امیدی به من نداشته باش، برای اینکه من قراره اینا رو بیچاره‌شون کنم. دردانه گلناز دخترم، تو باهاش حرف بزن. من خودم با آبجیرانیا حرف میزنم. من مطمئنم که اون هنوزم بهشون اعتماد داریم؟ مامان شما با این اعتماد کردن یه الکیتون امروز منو نابود کردی. اون امران داشت به حال و روز من میخندید، داشت مسخرم میکرد. مامان اعتماد شما به اونا باعث شد من امروز زمین بخورم. شما نمیدونی که اون عوضی چقدر منو خار و ذلیل کرد. نمیدونی چطوری داشت به هم میخندید تا تونست منو مسخره کرد. تمام اینا فقط به خاطر شماست، فقط و فقط به خاطر شما. بسته مامان، دیگه بسته. به هم یه لطفی کن. دیگه لازم نکرده به خاله رانیا یا هیچ کس دیگه ای دوباره زنگ بزنی. هر چقدر که تا الان خفت کشیدم دیگه کافیه. دیگه بیشتر از این خارم نکنین. چطوری فهیمه؟ میبینی؟ بازم ما دوتا با هم رو در رو شدیم. تو قبول کنی یا نه؟ در واقع حقیقت اینه که تو همیشه و هر لحظه به من نیاز داری. الانم که این خونه رم داری از دست میدی. میخوای دست دختراتو بگیری این ور اون ور بری؟ آواره کجا بشی؟ به کی میسپاریشون؟ اصلا کی باهاشون ازدواج میکنه؟ ازدواج کردن که انقدر هم راحت نیست. باید به این و اون 1000 تا جواب بدی. آخه تو چطوری میخوای جواب مردم رو بدی؟ ببین هنوزم وقت هست. قبل و ولش کن. الان حرفمو گوش کن. ببین اگه تو واقعا نمیخوای با من عقد کنی خب اصلا عقد نکن. تو میتونی منو بدون عقدم قبول کنی. زبون به دندون بگیر مردک. دیگه خیلی تحملت کردم. اگه یک کلمه دیگه بخوای حرفی بزنی ببین چه کارت میکنم. از خونه من برو بیرون. خونه تو؟ اینجا که خونه تو نیست. اگه تونستی همین لحظه منو از این خونه بیرون کنی اسم من دیگه نجیب نیست. گم شو از اینجا برو بیرون. دوباره هم نمیخوام ریخت تو این خونه ببینم، فهمیدی یا نه؟ وگرنه فراموش میکنم که من تو یه نسبتی داری. از اینجا برو. دیگه هم نمیخوام تا 1 کیلومتری این خونه نزدیک بشی، فهمیدی؟ ای بابا فهیم تو چت شده؟ چرا اینطوری میکنی؟ دایی ایاز این خونه رو برای زندگی بهت داده بود، به نامت که نکرده بود، ولی تو نمیخوای از اینجا بری.
ای بابا بیا خونه دیگه میگیریم. خب چی شده نجیب؟ چی شده؟ هیچی نشده سرمد. بیا بهت بگم. مامان دیگه نمیکشم. ببین سرمد، من دیگه چی میتونم بگم؟ ازم ناراحت نشو. من هر کاری ازم بر بیاد برات میکنم، ولی دیگه تو این خونه نمیام دیدن. آخه تو این زنو نمیشناسی. حتی ممکنه فردا یه تهمت بزرگی هم بهم بزنه، تهمتی که باعث بشه زندگیمو نابود کنه. داداش، من زن و بچه دارم. من نمیتونم به خاطر فهیمه برای خودم دشمن تراشی کنم. من که متوجه حرفت نمیشم. چطور ممکنه؟ آخه فهیمه چطور میتونه همچین کاری کنه؟ ولی بابای من که همیشه خیلی ازش تعریف میکرد. ای بابا دایی، این همه سال اینجا نیومده. از کجا باید میدونسته تو این خونه چه خبره؟ فقط منم که از اوضاع اینجا خبر دارم. اگه حرف منو باور نداری، خب برو از زوها بپرس، خودش بهت میگه. خیلیای دیگه هم هستن. خبر داری؟ حتی باهاش دعوا هم کردم. همین که متوجه این وضعیتش شدم، خیلی سعی کردم باهاش حرف بزنم. سعی کردم خیالش رو راحت کنم که من هر طور بتونم کمکش میکنم، ولی فقط با غریبه ها رفت آمد نکنی. اصلا میدونی برای کنار گذاشتن این کاراش چه شرطی برام گذاشته؟ بهم گفته که من باید عقدش کنم. ببین سرمد، من حاضر بودم هر طور میشه کمکش کنم، ولی چطور میتونستم عقدش کنم؟ سر این موضوع کلی دعوا کرد. راستشو بخوای خودش برام مهم نیست، من فقط فکر دختراشم. این که کی باهاشون ازدواج میکنه، از کجا براشون خواستگار میاد؟ من از این میترسم اونا هم فردا لنگه مادرشون بشن. خب بگین دیگه چی شده؟ مامان درو باز کن. مامان درو باز کن دیگه. وایسا، بگیر بشین. چی شده؟ برای پس گرفتن این خونه باید حالا خیلی از این نمایشو ببینی. من که بهت میگم که هرچه زودتر این خونه رو خالی کن. برگرد برو خارج، دنبال این مصیبت ها نباش دیگه. هر طور میل خودته. من که فقط وظیفم بود بهت بگم. ببین، اگه تو واقعا نمیخوای با من عقد کنی، خب اصلا عقد نکن. تو میتونی منو بدون عقدم قبول کنی. اصلا معلوم نیست این دایی نجیب مامان چی گفته. مامان التماس
تماس که حتما باید بکنی فهیمه، ولی باهات وصلت نمی کنیم. اگه میبینی دخترات هیچی خواستگار ندارن، خب ببرشون تو بازار، بذارشون به حراج، پول خوبی گیرت میاد. شما چقدر زود حرفای اونا رو باور میکنی مامان. چی فکر کردی؟ اون اومده بود منو برای عمران خواستگاری کنه؟ نه، اون اومده بود زندگی دختر خودش رو حفظ کنه. این حرفم برای دلخوش کردن شما گفته. مامان درو باز کن، لطفاً مامان درو باز کن. مامان! جای نجی؟ چی به مامانم گفتین؟ ها؟ من که چیزی نگفتم. بی خیال. اگه شما بهش چیزی نگفتین پس چرا اینقدر سرتون داد زده بود؟ خب حتما یه چیزی بهش گفتین دیگه. مامانم دیوونه که نیست همینجوری الکی بخواد دعوا را بندازه. من هیچی نگفتم. من فقط گفتم که تا چند روز دیگه باید خونه رو خالی کنه. این حرفم به خاطر سرمد زدم. بگو دیگه. تو رو خدا جای نجیب، دست از سرمون بردارین، راحتمون بذارین. بیشتر از این نمیتونیم حرفاتون رو تحمل کنیم. تو رو خدا ما رو تنها بذارین و برین. نگفتم بهت؟ هنوز خیلی چیزا مونده که ببینی. خجالت هم نمیکشم. چشم سفیدا. باشه، من بعداً بهت زنگ میزنم. خب دیگه برم. خیلی بهم بی احترامی شده. سوال همری. خبر داری؟ حتی باهاش دعوا هم کردم. همین که متوجه این وضعیت شدم خیلی سعی کردم باهاش حرف بزنم. سعی کردم خیالش رو راحت کنم که من هر طور بتونم کمکش میکنم، ولی فقط با غریبه ها رفت آمد نکنه. اصلا میدونی برای کنار گذاشتن این کاراش چه شرطی برام گذاشته؟ بهم گفته که من باید عقدش کنم. ببین سرمد، من حاضر بودم هر طور میشه کمکش کنم، ولی چطور میتونستم عقدش کنم؟ سر این موضوع کلی دعوا کرد. راستشو بخوای خودش برام مهم نیست. من فقط فکر دختراشم. من از این میترسم اونا هم فردا لنگه مادرشون بشن. بله بفرمایید. هرچی لازم داشتین حتما به همون بگین. صبر کن. الان حال فهیمه چطوره ها؟ خب یکم بهتره. از اتاق بیرون اومده یا هنوز خودشو تو اتاق حبس کرده؟ راستش هنوز از اتاقش بیرون نیومده، ولی در اتاقشو باز کرده. شما اگه با مامان کاری دارین به من بگین، بهش میگم. نه کار خاصی ندارم، فقط همینجوری پرسیدم. ببینم مثل اینکه یه چند ماهی دیگه سر کار نمیره، درسته؟ پس خرج خونتون از کجا میاد؟ منظور من این بود که مشکلی که ندارین ها؟ خب من از چیزی خبر ندارم. جواب این سوال مامانم بهتون میده. تو چی کار میکنی؟ درس میخونی یا اینکه درس تموم شده؟ تازه امتحانای لیسانسمو دادم. دردانه چی؟ اون بعد اینکه دیپلم گرفت دیگه درس نخوند. که اینطور؟ من برم. آره تو برو. تازه شمون کم بوده پول نداره. با این حال خیلی هستن که بهش کمک میکنن. تو تازه اومدی اینجا، درگیری اینجور مسائل نشی بهتره.
الان حال فهیمه چطوره؟ از اتاق بیرون اومده یا هنوز خودشو تو اتاق حبس کرده؟ نه کار خاصی ندارم، فقط همینجوری پرسیدم ببینم مثل اینکه یه چند ماهی دیگه سر کار نمیره، درسته؟ پس ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کن. منظور من این بود که مشکلی که ندارین ها؟ اختر آخه تو کجا رفتی؟ آخه مگه تو کجای دنیا رفتی؟ که حتی یه خبری هم ازت بهمون نمیرسه. آخه من بدون تو چیکار کنم؟ بیا درست ببین که این دنیا چه جهنمی برای فهیمت درست کرده. من خیلی سعی کردم، خیلی تلاش کردم که شکست نخورم. بهت قول داده بودم که یه قطره اشکم نریزم، ولی آخه چیکار کنم اختر؟ اینقدر این سال ما رو تحمل کردم که دیگه خسته شدم. الان دیگه ضعیف شدم، نمیتونم با اون دوتا قولی که بهت دادم عمل کنم. نمیتونم جلوی اشکامو بگیرم و نمیتونم دختراتو خوشحال نگه دارم. همش تقصیر خودته. آره تقصیر خودته. مگه نمیگفتی که تو نادونی، دنیا رو نمیشناسی؟ پس چرا منو تنها گذاشتی؟ اونم با این همه مسئولیتای سنگین از پیشم رفتی. چرا؟ من تمام سعیمو کردم که نشون بدم اشتباه میکنی. چقدر زحمت کشیدم، دست و پا زدم، چقدر تلاش کردم، از مردم کلی حرف شنیدم و تحمل کردم فقط برای اینکه بهش ثابت کنم تو اشتباه کردی. من دیگه نمیتونم، برای همین اعتراف میکنم. من دیگه شکست رو قبول میکنم اختر. من خیلی نادونم، ضعیف شدم. بیا پیشم، برگرد پیشم. به خاطر من نه، حداقل به خاطر دخترت بیا. خیلی بهت نیاز دارم. این دنیا پر از ظلم و ستمه. حتی از ریستن رو سر دخترم یه سرپناه امن باشه، یه خونه یه کوچیک. لطفاً بیا. تو رو خدا بیا.
تو رو خدا، تو رو خدا. ببخشید، راستش بیرون کسی نبود. مجبور شدم در اتاقتون رو بزنم. باید باتون حرف بزنم. شما بشینین، من میام. باشه، ممنون. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. ببینید، من یکم برای برگشتن عجله دارم. راستش برای کارم خودم حتما باید باشم. واسه همین تصمیم گرفتم مسئولیت فروختن این خونه و بقیه ملکا رو به نجیب واگذار کنم. ببینین، حالا میخوام بدونم که شما تا کی میتونین این خونه رو خالی کنین. من اصلا نمیگم که امروز یا فردا این خونه رو خالی کنین. اگه 10-15 روز وقت میخواین هیچ مشکلی نیست. من منتظر میمونم. ولی خواهشاً بیشتر از این دیگه نمیخوام طول بکشه. میخوام تا قبل از رفتنم تمام این املاک خالی بشن. نمیخوام زیاد زمان ببره. تا وقتی از اینجا میرم هیچ مشکلی پیش نیاد. من تو این خوره چیزی ندارم. چند تا لباس که اونم میتونم بذارم تو چمدون و از اینجا برم. بقیه چیزا هم که دیگه برای خودتونه. هر وقت شما دستور بدین من چمدون رو جمع میکنم و با دخترم از این خونه میرم. چطوری میخواین همینطوری برین؟ اول از همه باید یه خونه پیدا کنین. من نمیتونم دنبال خونه بگردم. البته برای سقف بالا سرم حتما یه جایی رو پیدا میکنم. شما نگران نباشین. از طرف من دیگه هیچ مشکلی پیش نمیاد. خیلی ممنون. من میدونم این کار برای شما راحت نیست، ولی امیدوارم که شما هم شرایط منو درک کنید. مامان، من چیزی میخوام بگم. مامان منو ببخشید. خیلی شرمنده‌ام.
خیلی بهتون بیادبی کردم، خیلی شرمندم. زیادی حرف زدم بهتون. لطفاً منو ببخشین مامان. کی بود زنگ زد؟ دوستم بود. پس چرا باهاش حرف نزدی؟ چون ترسیدم خیلی حرف بزنی. امجد لطفاً گوشی تو جواب بده. من یه کار خیلی مهم و ضروری باهات دارم. لطفاً خواهش میکنم. لطفاً گوشی تو جواب بده. من یه کار خیلی مهم و ضروری باهات دارم. لطفاً. امجد، من مطمئن بودم که تو بالاخره با هم تماس میگیری. چرا هی داری به من زنگ میزنی؟ چرا؟ یعنی نمیتونم با تماس بگیرم؟ نمیتونی، معلومه که نمیتونی. من دیگه ازدواج کردم. نمیخوام به خاطر یه نفر دیگه زندگیم خراب بشه. نمیخوام دوباره با هم تماس بگیری. من خیلی هم خوب میتونم که تو ازدواج کردی امجد، ولی مگه بعد از ازدواج کردن عشق آدم‌ها از بین میره؟ نه، من میدونم که تو هنوزم به من خیلی علاقه داری. درست همونجوری که من هنوز بهت فکر میکنم و دوستت دارم. تمام این حرفا چرنده. عشق علاقمون دقیقا همون روزی تموم شد که تو منو از خونتون بیرون کردی دردانه. بعدشم من کنار بتول خیلی خوشبختم. اگه تو ازم فاصله بگیری خیلی بهترم میشه. باشه، اگه تو کنار بتول خوشبختی دیگه باها تماس نمیگیرم، ولی میخوام یه چیزی رو بهت بگم. من اصلا خوشبخت نیستم. نه اون موقعی که تو رو از خونمون بیرونت کردم خوشحال بودم و نه الان خوشحالم. ولی امجد من اون موقع مجبور بودم. مامان تو و اون خاله رانیا با هم دیگه همدست شدن تا ما رو حسابی گول بزنن. خودم همه رو میدونم. از همشون خبر دارم. اینکه تو به خاطر ازدواج گلناز و عمران منو دست به سر کردی دردانه. با همه دعوا کردم که اومدم پیشت. ببینم تو که اون موقع عشق منو نادیده گرفتی، الان به چه امیدی با هم تماس گرفتی ها؟ خودت بهم بگو. اگه به تو امید نداشته باشم بس به کی باید امید داشته باشم؟ به هر کی دلت میخواد، ولی به من هیچ امیدی نداشته باش. امجد لطفاً تلفن رو قطع نکن. یه بار به حرفم گوش بده. اگه بازم فکر کردی که دارم اشتباه میگم دیگه هیچ وقت با هم حرف نزن. ولی حداقل یه بار حرفمو گوش کن. بتول تو مطمئنی که امجد داره با دردانه حرف میزنه؟ بله عمه، مطمئنم به جز دردانه هیچ کس دیگه ای نیست.
شما اینو خوب میدونین. امجد دوستی نداره که برای حرف زدن باهاش بخواد از اتاق بیرون بره. باشه تو قصه نخور. تا امروز نذاشتم هیچ کدوم از نقشه های فهیمه بگیره. از این به بعدم نمیذارم. تو نگران نباش، من حواسم هست. برو استراحت کن. خودت بگو تو همچین شرایطی چی کار میکردم؟ به جز ترک کردن تو هیچ راه دیگه ای نداشتم. ولی الان دیگه آزادم برای هر تصمیمی. حتی میدونم این تصمیم برای تو هم آسون نیست، ولی الان دیگه هیچی برام سخت نیست. هیچی. من تصمیممو گرفتم. اگه دیگه نیای پیشم مطمئن باش خودمو میکشم. مرگ از همچین زندگی خیلی بهتره. این چه حرفیه میزنی دردانه؟ پس چی کار کنم امجد؟ اینقدر بی‌آبرویی، اینقدر ذلت. هر کی میاد یه لگد به ما میزنه و میره. آخه برای چی؟ مگه ما به بقیه کاری داشتیم؟ تو رو خدا امجد، اگه تو یه ذره هم منو دوست داری، منو از این جهنم نجات بده. خواهش میکنم. من نمیخوام بمیرم، ولی دیگه چاره ای ندارم. زندگی خیلی برام سخت شده امجد. لطفاً برام یه کاری بکن. لطفاً. خودتو کنترل کن دردانه. من میدونم که در حق شما خیلی ظلم شده. یک کم بهم وقت بده. باید فکر کنم. نه امجد، من وقت ندارم اصلاً. ما قراره تا چند روز دیگه از این خونه بریم. قبل از رفتن از این خونه هم باید تصمیممو بگیرم. اصلا باید همین فردا هر جور شده ببینمت. لطفاً شرایطمو درک کن. باشه، فردا همو میبینیم. ولی من دیگه قرار نیست خونتون بیام. تو هر جا رو که بگی من خودم میام اونجا تا ببینمت. باشه، فردا بهت زنگ میزنم میگم کجا بیای. باشه، من حتما منتظر تماست میمونم. بهت که گفته بودم گلناز، دختر برای من کم نیست. دخترها یکی از یکی بهتر برام صف کشیدن. راستشو بخوای خیلی تلاش کردم که نظرمو عوض کنم و باهات ازدواج کنم، ولی چی کار کنم؟ نشد دیگه. برای همین متاسفم. الان از طرف من آزادی. با هر کی خواستی ازدواج کن. راستی کارت عروسی من برات میفرستم، حتما بیا. منتظرم. خیلی خوشحال میشم ببینمت. من عادت دارم شبا قبل از خواب آب بخورم. برای همین ممنون میشم یکم آب بیاری. بله، الان میارم. ممنون. मालूम ना था तुम यूं मिलोगे, कितने सहेंगे सितम, आंसू बहेंगे, सांसें थमेंगी, कैसे छुपेंगे हम. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.